ASUS Dual GeForce RTX سری 4060 OC ادیشن جدیدترین محصول شرکت ایسوس از چیپست های گرافیکی شرکت انویدیا RTX 4060 با 8 گیگابایت حافظه GDDR6. این محصول از دو فن سری اکسیال تک ایسوس استفاده کرده که جهت خنکسازی با طول 227 میلیمتری در کنار ضخامت 2.5 اسلات خودش تعادل دما و سرعت رو برای کارکردهای طولانی مدت تضمین میکنه. مثل دیگر محصولات ایسوس در این رده، فنهای این کارت هم به جهت کاهش نویز تا دمای 50 درجه سانتیگراد کاملا متوقف و یواش یواش با افزایش دما به صورت تدریجی سرعت این فنها بیشتر میشه. بکپلیت آلومینیومی این کارت گرافیک همزمان با کمک به دفع حرارت بهتر باعث استحکام PCB کارت گرافیک شده و مانع از صدمات فیزیکی به اون میشه. این کارت گرافیک مجهز به 3072 هسته کودا با کلاک انجین 2535 مگاهرتز در حالت OC با مموری اینترفیس 128 بیتی و حد اکثر رزولوشن خروجی 8K. این کارت گرافیک یک پورت HDMI 2.1A و 3 عدد دیسپلی پورت 1.14A با پشتیبانی از HDCP داره که حد اکثر میتونه به 4 مانیتور خروجی همزمان بده. این کارت گرافیک یک کانکتور پاور 8 پین داره و حداقل منبع تغذیه توصیه شده برای اون 550 واته.